سلام بچه ها، امروز اومدیم با توجه به گلی که شما دادم امروز میخوایم از راه اندازی تانک پلنتمون براتون ویدیو بگیریم. اولین مراحل رو من که چیزی ازش نمیدونم از بابا میپرسم. بابا اولین مرحله چیه؟ خب اولین و ساده ترین گیاهی که میشه تو آکواریوم پلنت کاشت گیاه جاواست. گیاه جوافر یک گیاه بسیار مقاوم، زیبا و مناسب برای مبتدیاست. ما الان برای تو کار پلنت مبتدی حساب میشیم، چون تقریبا میشه گفت اولین آکواریوم پلنتمون رو میخواییم راه بندازیم. تقریبا خیلی کم به CO2 احتیاج داره. CO2 باشه خوب ظاهرشو نشون میده، نباشه هم اشکال نداره. گیاه جاوا در واقع یه نوع سرخسه که در واقع گیاه سرخستور از نژاد سرخسه. آره سرخسه و دانه نداره. این گیاه ها از طریق هاگ تکثیر میشن و پشت برگاشون هاگدون دارن، تو داخلش هاگ تولید میشه و به این طریق تکثیر میشن. یه روش دیگه شون هم تکثیرشون از طریق ریزوم ها هستش. ریزوم ها یک ریشه مانند هایی هستن که روی سطح خاک میخزن و گیاه رو اونها رشد میکنه. خب این پنبه ها رو من از این جدا میکنم تا بتونم گیاهمون رو بکارم. گیاه جوا داخل خاک فرو نمیره، باید توی چیزی مثل چوب یا سنگ بسته بشه تا بتونه راحت رشد کنه. یه فیسم از این نشون بده. عالی. خب خیلی قشنگ. من اینا رو میبندم به یه چوب یا به یه سنگی و میندازم داخل آکواریوم. انشالله. جالبه تو این قسمت ها هم از خود هاگاشون شروع کرده به تکثیر. اگه نگاه کنین این قسمت ها اینا پوسیدگی نیست، اینا ریزوم هایی که رو هاگ ها تشکیل شده و شروع به رشد میکنه از این قسمت. اینم یه نمونه دیگهشه. خیلی جالبه، من خودم هم الان میبینم این چیزا رو. خب خب 2 سنگ انتخاب کردیم برای اینکه جاواهامون رو ببندیم بهشون. حالا من نخم برداشتم اینجوری چند تا دور بزنم این جاواهامون رو، انشالله که واسش مشکلی پیش نیاد و همینطوری رشد کنه. کنم کافیه. 3 دور دادیم. سر نخمم گم کردم، الان کجاست؟ آها پیداش کردم. خب این از گیاه اولمون این صورت. خب به این شکل خیلی هم قشنگ میتونیم قشنگ تو خاک جاش بدیم. خب دومی رو به همین صورت سعی میکنم ببندم اینجوری، نه این شکل ببندم بهتره. خب این رو از این
بابا میتونم یه راهنما یه چیزی به بچه ها بگم. بچه ها تو این زمان چیز گرونی میتونید زیر آکواریومتون رو پر سنگ کنید یا با یه چیزی پر کنید، بعد یه لایه روش رو سل بریزید به صورت مورب. اگه صاف بریزید احتمال داره از زیر دیده بشه. اگه خواستیم به صورت مورب طراحی کنید میتونید یه چیزی زیرش بریزید. حالا ما اینا رو بستیم، امیدوارم که در نره و گیاهمون رشد کنه. خب این هم هستیم. خب بریم برای جاگذاری این گیاهایی که درست کردیم. اینا بریم واسه ادامه ویدیو. خب اینا رو این قسمت من جا میذارم، فقط میذارم بمونه، کار خاصی باهاش انجام نمیدم. پشتگی رو فکر کنم جای خوبی برای اینا باشه. خب این هست. خب گیاه بعدی که میخوام بذارم گیاه آنوبیاسه. 2 نوع آنوبیاس داریم. اینا رو آفرین. و یه آنوبیاس دیگه اینم از این. بریم که اینا رو ببندیم به شاخه های آبنوسمون. خب حالا تو این قسمت میخوایم آنوبیاس رو وصل کنیم به آبنوسمون. اینجا 2 تا آنوبیاس داریم. یکیشون حالا اسمشون رو دقیق نمیدونم، یکیشون برگاش نسبتا کشیده است، یکیش برگاش قاشقیه، ولی آنوبیاس هم مثل جاوا نیازی این نداره به بستر و یه جا ریشش بند بشه به یه درخت چیزی یا سنگی، قشنگ میتونه خوب رشد کنه. ازش جدا کنم تا بتونیم کارمون رو ادامه بدیم. البته میگم این تجربه اول ما تو آکواریوم گیاه هستش و احتمالاً ایرادهای زیادی داشته باشیم. حتما نظراتتون رو در موردش بگید. اگه تجربه دارید به ما، اساتید با تجربه نظراتشون رو در مورد این به ما بگن. تذکر بدید، شاید یه جاهای درست اگه کردید. ایراد داشته باشیم بتونیم رفعش کنیم. خب اینو بشورم بهتره. من الان این یکی رو درش بیارم، ببرم بشورم ریشاشو بعد بیارم. خب چقدرم تمیز. خب من برم ریشا رو بشورم و بیام. خب میتونیم یه جوری اینا رو بندش کنیم، مثلا نبندیم، یعنی یه حالتی بذاریم لای اینا خودشون بعدن ریشهشون بپیچه به این درخته بره و میتونیم ریشه هاشو ببندیم. من نمیخوام ببندم، اینجا یه جایی پیدا کردم میخوام ریشه رو ازش رد کنم و به این حالت اینا بمونه این شکلی. حالا به نظرم زیاد زشت نشد. حالا یکم ریشه در هم بر هم زیاد، ریشه های زیادی داره و قشنگ. خب انشالله که همینجوری هم خوب بشه. اینا رو بست کنیم بذاریم اینجا. خب یه دونه گیاه چی بود اسمش؟ کریپتون. یه گیاه کریپتون داریم. اینو حالا اون وسط ها میخوام بکنم. گیاه کریپتونو دیگه اینو فکر کنم باید بکاریم.
همشون رو به یه جا بند کردیم، اینا دیگه میکاریمش. آره اینو باید خیز شد، اینو میکاریم. شلوارش خیز شد، چه ریشه هایی. خب فکر کنم اینا رو تو آب باز کنم بهتره. اینا خراب نشده؟ خراب شده؟ قسمت به قسمته؟ آره این جداست. اینا هر کدوم یه ساقه جدا با ریشه های خودش. این ریشه ها رو از این جدا کنیم. ریشه هاش بگیره یا نگیره، انشالله که بگیره، چون ریشه هاش فکر کنم یکم جالب نشده. حالا امیدواریم که بگیره. با فاصله میتونیم اینا رو بکاریم. چرا حالا با فاصله؟ چون اینا رشد میکنن، بعد جاهای خالیش رو خودش پر میکنه. به امید خدا. حالا بمونیم شاید بچه دار شدن. شاید هم بچه دار شدن. دعا کنیم. اگه خدا خواست آشوارمون بدون هزینه پرپشتر شد. امیدواریم که این اتفاق بیفته. من باز برم یه آبی به ریشه های این بزنم که این پنبه ها رو ازش پاک کنم، ببینیم بقیه کار چی میشه. برم. خب از آنجا که ما پنس نداریم، به روش شالیکارهای سنتی حفره ایجاد میکنیم در خاک و آن را میکاریم در خاک. خب به امید روزی که در بیاد. واقعا این روش کاشتن خیلی سخته و هم انرژی بر هم سخت. احتمال جوابش هم کمه. 50-50. خب بغلشو سل بریز با دستت. خب حالا از اونجایی که تو آکواریوم دوم بابام دیدید یه ردیف پشت سمن داره، اونو هم پلنت زده بودیم نگرفت. حالا اینو خواستیم به امید اینکه جای اونو پر کنیم، اون پلنت ناموفقمونو انشالله این دیگه بگیره. جاده‌مون بکاریم اینو. بذار من ببرم اونور. پشت دراگون سمت چپیه بکار. اینجا بکارم؟ نه اونورش. اینور؟ نه اونور. آره بذار منو بیارم. نه میخوام همش رو این وسط بکارم. باش. چون میخوام انعکاس نور یکم منو اذیت میکنه. فیلم برداری. حالا انشالله دیگه جواب بده اینا. فعلا که بنویسید
از طراحیمون خوشتون اومد یا نه؟ نظر بدید دیگه. اینم از این بد نشد فکر کنم. خب 2 تا دونم گیاه گندمی داریم، اینا رو هم حالا یه گوشه میکنیم دیگه. این قسمت و این قسمت هم مونده برای اونجا هم هستش، میتونیم اینجا هم بکاریم. اون ته گفتم ما اینور و اینور یه اینجا خالیه، یه اینجا و اون قسمت. چند تا داریم؟ حالا باز کنیم ببینیم چند تاست دیگه. بریم. خب حالا اینا رو باز کنیم ببینیم چند تا اصلا ریشه داره، چقدر جا داریم واسه کاشتش و با توجه به اینا یه جایی بکاریمشون. فکر کنم دیگه اینا آخرین گیاه ها باشن. نوار درازم داره. یه دونه، 2 تا، 3 تا، 4 تا. اینم 4 تاست. حالا حالا اون یکی یکی رو باز کنیم. یه چیزش خوبه که خیلی راحت نسبت به اون یکی راحت تر باز میشه این روش. خب دیدم تو زاوایه آره جواب سخت تر بود این یکی. چی شد؟ خیلی خوب. خب حساس ریشه هاش؟ نه فکر نکنم زیاد حساس باشه. خب بریم برای کاشت این. خب حالا اومدیم اینا رو بکاریمش. به روش شالیکاری سنتی اینا رو هم شروع میکنیم به کاشتن، ببینیم اینا جواب میدن یا نه. واقعا سخته اینجوری کاشتن. حتما باید واسه دفعه بعد پنس خریداری بشه. حمایت بیشتر مساوی با ویدیوهای بیشتره. اگه حمایتمون کنید بیشتر ویدیو میگیریم با انرژی زیاد. خب و عشق و علاقه الان هم داریم ولی در اون حالت خیلی خوب میشه. از اون بر بگیرم. خب 3 تا ریشم اینجا بذاریم. پشتم میذاریم. پشتم میکنه. عمرش زیاده؟ خاک اینجا نبینید اینجوری میکاره خیلی سخته. من خودم با چشمام میبینم. یعنی پنس خدای خدا در برابری نظم دراگونو زدی به هم. درستش میکنم هستم. اگه من نکاشتم نذاشتم اونم میزن. خب ببینیم دیگه. خب 3 تا هم بذاریم اینجا رو ببینیم. به نظر یکم شلوغ نشد چون بچه ها یکم ضعیف ببینن. چی رو شلوغ؟ از پشت دوربین خیلی شلوغه. نه البته آشواران پلنت هرچه شلوغتر اینقدر بهتر. یه نمای دور بگیریم رسما جنگل شده. نمیدونم حالا اینجا دقت کنید راه گذاشتیم بابا دستت اینجا. و چند تا مونده؟ 2 تا دیگه. فکر نکنم اینا جواب بده. چرا؟ یکم ضعیف کاشتی شو. چرا ضعیف کاشتن؟ از اینجا که من میبینم به سختی کاشته میشه.
شل رو ریشش. ریشه شله. خب آب میاد سرخ میشه ریشش. فکر نکنم. حالا ببینیم. گاهی وقت شوخی هم میکنیم حوصلتون یه وقت سر نره. خب آخریش هم همینجا بکار. نمای زیبا از آرنج پدرم. والا چیزی که نمیبینیم، حالا بیایم از دور ببینیم چیزی میبینیم آیا یا نه. نه واقعا خوشگل شد. خب بچه اینا کجن؟ چیه کجا؟ ریشه ها. اونو در میاد. اون آب بیاد صاف میشن. خب تموم شد آبگیری. خب بریم برای آبگیری. خب برای آبگیری از روش کاملا مدرن فریزر، نایلون فریزر و همون پوشک خودمون از آب همسایه سرقت میکنیم. ماشاءالله وضعیت همسایه هم که اصلا خیلی خوب. آب نمیاد. بازم نمیاد. چرا نمیاد؟ چون که زیرا اینجور که فکر میکنم نظم اشفالی هم خیلی خوبم به هم میکنه. çok şırıltı inanıyorlar. فکر نظرت چیه ویدیو رو قطع کنیم پر شد نشون بدیم؟ خوبه. خب فعلا بریم تا پر شد بعدش میایم. بچه اینم آبگیری کردیم. مرسی که ما رو حمایت میکنید. ما رو سابسکرایب کنید، لایک و کامنت بذارید، زنگوله رو هم روشن کنید تا ویدیو بعدی. خدا نگهدار.